درود و مهر بر شما. در ویدیوی قبلی ما این موتور رو به کمک آیسی 2822 به صورت چپگرد و راستگرد اجرا کردیم. اگه به یاد داشته باشید از این مدار استفاده کردیم. حالا میخوام به کمک 2 تا ترانزیستور همین کار رو تکرار کنم. حالا این چه ربطی به اینورتر برق داره؟ در ادامه براتون میگم. ما میخوایم از همین مدار استفاده کنیم. اول مدار رو آزمایش میکنیم و بعد شماتیک اون رو براتون میکشم. ولتاژ مثبت رو وصل میکنم. یک LED دارم. به حرکت موتور دقت بفرمایید. حالا روی این LDR، حالا روی این یک. پس موتور به صورت چپگرد و راستگرد حرکت میکنه. حالا چه شباهتی به مدار اینورتر داره؟ این یک اینورتر 220 ولته که به کمک 2 تا ترانزیستور و 2 تا مقاومت 100 اوم داره اجرا میشه. شما میتونید مقادیر این مقاومت ها رو تغییر بدید. تا 500 اوم هم میتونید قرار بدید. اول مدار رو امتحان کنم. منفی به منفی، سر وسط مثبت هست. نور خیلی زیادی داره. به جای ترانس آهنی من میتونم از ترانس فریت هم استفاده کنم. الان ترانس رو تغییر میدم. خب ترانس رو تعویض کردم. ولتاژ منفی رو متصل کردم. این ولتاژ مثبت. کلکتورها به 2 سر ترانس متصلن. من میخوام سر وسط رو به کمک این سیم انتخاب کنم. پایه‌های مختلف رو امتحان میکنم. ولتاژ ورودی 9 ولته. خب همونطور که میبینید نور خیلی خوبی داره. حالا چه ارتباطی بین این مدار و مدار چپگرد و راستگرد دور موتور وجود داره؟ ما در اینجا 2 تا ترانزیستور داریم که بیس هر ترانزیستور به کمک یک مقاومت 100 اوم به کلکتور ترانزیستور دوم متصله. این ترانس 3 سر هست. سر وسط ولتاژ مثبت میگیره، سرهای کناری به کلکتور متصل میشه. پس وقتی مدار روشن بشه این سیم پیچ ها سبب خاموش و روشن شدن ترانزیستورها میشن. حالا برای اینکه بتونیم جهت چرخش موتور رو تنظیم کنیم به جای این سلف ها LDR میذاریم. وقتی LDR فعال بشه ترانزیستور مقابل خودش رو خاموش میکنه. الان شماتیک رو براتون میکشم. من شکل ظاهری قطعات رو میکشم تا لحیمکاری آسان تر بشه. 2 تا ترانزیستور داریم. ترانزیستور NPN. از هر نوع ترانزیستوری میتونید استفاده کنید. فقط باید به یاد داشته باشید که بتونه جریان موتور رو تامین کنه. این پای بیس، کلکتور و امیتر. حالا این ترانزیستور رو در اینجا من به صورت برعکس قرار دادم. بس امیتر اومده اینور. امیتر، کلکتور، بیس. در اینجا مشخص. بس یکی از این ترانزیستورها رو به سمت پایین. ما باید بیس ترانزیستور رو به کلکتور متصل کنیم با مقاومت 100 اوم. ترانزیستور دوم هم همین کارو میکنیم. بیس. این همون کاریه که در اینورتر 2 ترانزیستور انجام میدیم. امیترها رو به هم متصل میکنیم. پس اینجا میشه 0 ولت یا گراند. حالا ولتاژ ورودی و LDR ها. LDR یک مقاومت حساس به نور هست. از پایه بیس استفاده میکنیم چون بیس ترانزیستور به کمک یک مقاومت 100 اوم به کلکتور متصله. پس 2 تا LDR رو در اینجا قرار میدیم. اینجا میشه ولتاژ مثبت. حالا موتور کجا متصل میشه؟ دقیقاً همینجا. ولتاژ ورودی در اینجاست. وقتی LDR فعال میشه به کمک نور این ترانزیستور روشن میشه و این ترانزیستور رو خاموش میکنه. در این حالت
اگر LDR ها فعال نباشند هر دو ترانزیستور در حال نوسانند و همدیگر رو خنثی میکنند. پس روشن شدن LDR سبب خاموش شدن این ترانزیستور میشه. این LDR روشن بشه این ترانزیستور خاموش میشه و جریان از طریق گراوند و از همینجا مثبت یا از این طریق وارد موتور میشه. حالا در اینورترهای 220 ولت به جای استفاده از LDR ها ما میایم دو سر سیم ترانس رو به کلکتورها متصل میکنیم و سر وسط ترانس که دقیقا اینجا میشه ورودی ولتاژ. حالا یک نکته در رابطه با LDR. این LDR حدود 8 کیلو رو داره نشون میده. دلیلش اینه که میز کار من نور داره. حالا این LED رو روش قرار میدم. میزان اون به اوم تغییر پیدا کرد. یعنی از کیلو اوم به اوم رسید ولی هیچ وقت صفر نشد. پس حالت اتصالی در مدار رو ایجاد نمیکنه. خب این در حالتی بود که ما بخوایم از LDR استفاده کنیم، یعنی ولتاژ ورودی رو با کاهش مقاومت به مدار برسونیم. حالا یه نکته دیگه، ولتمتر رو در حالت ولت میذارم. یک LED برمیدارم. حالا یک منبع نور روش قرار میدم. 1.3. خب به نظر شما از این قابلیت LED میتونیم برای روشن و خاموش کردن یک ماسفت استفاده کنیم؟ به نظر من به راحتی میشه این کار رو انجام داد. یعنی میشه از LED به عنوان یک سنسور استفاده کرد. حالا سوال بعدی، آیا به نظر شما ما میتونیم در این مدار به جای استفاده از LDR از LED استفاده کنیم؟ اگر از LED استفاده کنیم چه تغییری باید در ترانزیستورها ایجاد بشه؟ ممنون میشم تو کامنت برام بنویسید. حالا میخوایم فرکانس مدار رو بررسی کنیم. خب من پراپ های اسیلوسکوپ رو به کلکتورها متصل کردم. هر دو ترانزیستور روشنند و در حالت نوسان هستند. فرکانس کاری 45 کیلوهرتزه. ولتاژ منبع تغذیه روی 9 ولته. حالا اولین LDR، خط بالایی به صورت خط مستقیم در اومدن ترانزیستور خاموش شد. موتور داره چرخش میکنه. حالا دومین LDR، حالا ترانزیستور پایینی خاموش شد و ترانزیستور بالایی داره یک پالس رو نشون میده. وقتی نوری وجود نداره هر دو تا ترانزیستور روشنه. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.